دوقلوها یکی از عجیب‌ترین و جذاب‌ترین پدیده‌هایی که ما دور و برمون می‌بینیم. فکر کن یه سلول وقتی که قراره به دنیا بیاد، قبل از اینکه تبدیل به جنین بشه، 2 تا تکه میشه، جوری از هم جدا میشه و 2 تا آدم به دنیا میان که کاملا شبیه هم دیگه. البته این در مورد دوقلوهای همسانه. دوقلوهایی هم داریم که ناهمسانن، اصلا هیچ ربطی به هم ندارن. خیلی چیزا راجع به دوقلوها شنیدیم، مثلا اینکه انقدر اینا ذهناشون به هم نزدیکه و تلپاتی داره که مثلا یکیشونو میبرن توی اتاق اذیتش میکنن، اون یکی اینور میذاره زیر گریه، یا مثلا واسه اون یکی یه جوک تعریف میکنن، این یکی اینور خوشحال میشه میخنده. یکی از عجیب ترین دوقلوهایی که دیده بودیم دوقلوهای افسانه‌ای بودن، جولز و جولی، یادتونه؟ ولی گولمون زدن، اونا دوقلو نبودن، دوست دختر دوست پسر بودن، احتمالاً میدونیم. تازه اون عموی سوسا هم عموش نبود که دوست پسر مامانش بود. چقدر دروغ به ما گفتن. چی؟ آها، اوشین. آره بابا، اوشینو اصلا میگن خود ژاپنیا میخواستن یه دور از ما بخرنش، انقدر داستانش عوض شده، حالا بماند، اصلا ولش کن. کلی گولمون زدن. حالا 4 روز دیگه در میاد که پسر شجاع هم یه روابطی با خانم کوچولو داشته که حالا بی خیال. تیتر و تامنیل رو درست خوندیم. دوقلوهای ناهمسان نیست، اشتباه تایپی نیست، یعنی دوقلوهایی که همسان نیستن. مگه میشه؟ آره، یه وقتایی دوقلوهایی مثلا یکیشون 40 ثانیه زودتر به دنیا میاد، یا اون یکی مثلا 5 دقیقه دیرتر به دنیا میاد. یکیشون حوصله نداره به دنیا بیاد، آقا میگه ولم کنید، بذارید همینجا بمونم، من وارد اون دنیای کثیف شما نمیخوام بشم. ولی این اختلافا نهایتا دیگه رکوردش فکر میکنم در حد مثلا نیم ساعت 40 دقیقه است دیگه بیشتر از این نمیشه. ولی امروز من میخوام راجع به دوقلوهایی صحبت کنم که یکیشون مثلا 40 سال از اون یکی بزرگتره. مگه میشه؟ آره، خودتون ببینید. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. امروز اینجا نیست. رامون هستم با 0 به جای او، یا همون رامین جعفری آزان. مواقعی که لازمش داریم نمیاد. اومد کو؟ اصلا میخواستم یه نکته ای رو راجع به ایشون بگم. ایشون بعضی وقتا چیزاییه که من یادم میره اینجا مینویسه. مثلا اگه من یادم رفته تو بعضی ویدیوها بگم برام کامنت بذارید، ایشون میاد یادآوری میکنه. پس لطفاً حتما کامنت بذارید، چون به من کمک میکنید که ویدیوام بهتر بشه. هر کامنتی که فکر میکنید سازنده است. اگه تعریف میکنید که دمتون گرم، خیلی هم دوستتون دارم. اگر انتقاد هم بکنید، بازم سعی میکنم دوستتون داشته باشم، ولی از انتقادهای سازنده‌تون به شدت استقبال میکنم بدون شوخی. همونطور که گفتم میخوایم راجع به دوقلوها حرف بزنیم، ولی نه از منظر زیستی قضیه، بلکه از منظر فیزیکی قضیه و نسبیتیش. واسه همین ایشون هم با این زبون درازش که از زیر سیبیلش زده بیرون همچنان اینجاست. داستان در مورد پارادوکس دوقلوهاست که آلبرت اینشتین مطرح کرد برای اینکه بتونه پیامدهای فیزیکی نسبیت رو توضیح بده. اجازه بدید به زبون خیلی ساده و خودمونی براتون بگم. ما یه دوقلو داریم که ایشون و ایشونن، یه کمی ناهمسانن، این کلش یکم گنده تر از اون یکی در اومده. ایشون و ایشون الان 20 سالشونه، با اختلاف چند ثانیه که اون خیلی مهم نیست. حالا ما ایشون رو میذاریم روی کره زمین بمونه و زندگیشو بکنه. فرض کنید مثلا این کیوی کوانتا ویژن همون کره زمین خودمون باشه، ولی اون یکی دوستمون رو که این دوقلوی شماره 2 باشه میفرستیم به یه سفر فضایی با یه موشک خیلی خفن. بذارید آتیششم بکشم. ایشون رو میفرستیم به یه سفری و بهش میگیم که 1 سال برو تا این نقطه، همونجا سک کن و 1 سال برگرد پیش داداشت. تو مسیر هیچ جا توقف نکن، قهوه محوه چای اینا همه رو بیخیال، فقط برو بیا. حالا وقتی برمیگرده چند سالشه؟ خب 20 سالش بوده، 1 سال رفته 1 سال اومده، الان 22 سالشه دیگه. داداشش چند سالشه؟ خب اونم خب 22 سالشه دیگه. هیچ دیگه صحبتی نداریم، همینجا ویدیو تموم میشه. پارادوکس دوقلوها کشف. خدا نگهدارتون تا ویدیوی بعد. اما نه، کور خوندین. وقتی که ایشون بعد از 2 سال برمیگرده رو زمین، ایشون 60 سالشه. چطور ممکنه؟ ما رو گرفتی؟ مسخرمون کردی؟ نه به خدا، واقعیت محضه. البته بستگی داره به این که ایشون با چه سرعتی با این موشک رفته باشه و اومده باشه. سرعت چه ربطی داره حالا به زمان؟ الان بهتون میگم.
اگه در کل اینجور مباحث رو دوست دارین حتما سابسکرایب رو لطفا بزنین تا بتونیم بیشتر راجبش صحبت کنیم و دور هم باشیم. این آقای اینشتین توی کشفیاتش به این نتیجه رسید که اگر ما با سرعت‌های نزدیک به سرعت نور بتونیم حرکت کنیم اتفاقای عجیب غریبی میفته. حالا سرعت نور چقدره؟ 300,000 کیلومتر بر چی؟ ساعت؟ نه. دقیقه؟ نه. ثانیه. یعنی نور میتونه توی 1 ثانیه 300,000 کیلومتر بره. یعنی میتونه 7 دور کره زمین بچرخه. یعنی میتونه خیلی کارا بکنه دیگه. حالا بمونه. حالا ما اگه بتونیم به نزدیکی های این سرعت برسیم که خب الان به نظر شما شاید یه چیز خیلی غیر منطقی و غیر معقول بیاد، ولی شما فکر کن مثلا 200 سال پیش میرفتی به یکی میگفتی آقا یه وسیله‌ای میدن دستت میتونی باش صحبت کنی، صداتو اون ور کره زمین یکی بشنوه، میگفت برو عمو برو شخمتو بزن، این حرفا چیه میزنی زده به سرت. الانم به ما اینو میگیم برو پیکارت، ولی احتمالش هست در آینده، چرا که نه، مخصوصا با این حجم از پیشرفت و بمباران اطلاعاتی. تازه در آینده قراره یه تکنولوژی بیاد به اسم هارپ درایو که با این تکنولوژی با بیشتر از سرعت نورم میتونیم بریم، ولی فعلا بین خودمون بمونه. اون موضوع دیگه است که من میتونم مثلا یه ویدیوی دیگه برای ضبط کنم به موقعش. الان برگردیم سر اون بحث خودمون دو قلو. دو قلوها که یکیشون رفته سفر با چه سرعتی باید رفته باشه تا این اتفاق بیفته؟ یعنی 2 سال ایشون برای ایشون 40 سال بگذره با حدود مثلا 80% این سرعت. خب خیلی سرعت سرسام‌آوریه. حالا ما اگه با سرعت نصف این سرعت ایشونو بفرستیم چه اتفاقی میفته؟ به یه نسبت خاصی این مقدار کمتر میشه. یعنی این 1 سال میره 1 سال برمیگرده، همچنان 22 سالشه، ولی این یکی داداشش مثلا اگه ما با 50% این سرعت بفرستیم اونو، این یکی دیگه 60 سالش نیست، مثلا 35 سالشه. یعنی 12-13 سال بیشتر برای اون گذشته. این بیشتر و کمتر گذشته یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا اون کمتر هرس خورده اونجا مثلا جوون مونده؟ نه، کلا 2 سال براش گذشته. یعنی مثلا اگه ما به ایشون یه ساعتی داده باشیم، به فرض مثلا یه ساعتی اینجوری به مچش بسته باشیم، یه ساعت هم به مچ این بسته باشیم، این ساعتشون بهشون میاد خوشگلم هست، این ساعته هم 2 سال بعدو نشون میده. وسایلی که توی این موشک ما گذاشتیم، مثلا اگه یه صندلی براش گذاشته باشیم که بشینه روش، بعد یه صندلی هم به این داده باشیم که اینجا رو کره زمین مثلا بشینید، صندلی نمیتونی بکشی، مجبوری مگه، آخه مثال میزنم، این صندلیه همچنان همون جوری مونده، یه 2 سال ازش گذشته، ولی صندلی این دیگه پوسیده، درب داغون اینجاش ترکیده، 40 سال گذشته. اگه ما مثلا بتونیم یه دوربین اون تو کار بذاریم و این داداشمون روی کره زمین بتونه اوشونو ببینه توی هواپیما نیست که موشکه، اگه ایشونو بتونه ببینه توی موشکش، چجوری میبینتش؟ فداش بشم. ادامه ماجرا. ایشون اگه ما مثلا بتونیم تو زندگی ایشون یک دوربین کار بذاریم، اوشون رو ببینه، چی رو میبینه؟ این رو اینجوری که مثلا ویدیو تموم شد. کلا این ذات فضا و زمانه که این اتفاق میفته براش. این اتفاقی که برای زمان میفته بهش میگن اتساع زمان. وقتی شما با نزدیکی های سرعت نور بتونید حرکت کنید، زمان براتون کند میگذره. یاد یه خاطره‌ای افتادم از دوران لیسانس. یکی از استادای ما یه روز اومد و گفتش که من یه کتابی رو اخیراً خوندم از یه نویسنده‌ای به اسم آقای آسیموف.
یه فیزیکدانیه که داستان‌های علمی تخیلی نوشته. منم پیشنهاد می‌کنم بهتون اگه کتاباشو پیدا کردید حتما بخونید، چون دید خیلی خوبی بهتون میده. راجع به فیزیک داستان خلق میکنه. یک روز تو یکی از شهرهای تخیلی داستان‌های ایشون همه از خواب بیدار میشن و میبینن که سرعت نور بسیار پایین اومده. مثلا به جای 300,000 کیلومتر بر ثانیه شده 300 کیلومتر بر ساعت. ما اگه با همین پراید که نمیشه، ولی مثلا اگه با بوگاتی، پورشه‌ای، نمیدونم یکی از همین ماشینای مدل بالا یکم توی جاده استاندارد بگازیم به این سرعت 300 تا میرسیم دیگه، یعنی به سرعت نور میرسیم. استادمون ازمون پرسید که حالا به نظر شما توی این شهر چه اتفاقی میفته و مردم چطوری میتونن زندگی کنن، چی میشه اصلا؟ حاجیتون بلند شد و جواب داد ما میتونیم توی زمان صرفه جویی کنیم. ما یه تاکسی هم که سوار شیم بهش بگیم یکم آقا گاز بده، به 100 120 تا 150 تا مثلا برسه، به نصف سرعت نور رسیده دیگه. اون وقت ما اگه بخوایم یه جایی بریم به جای اینکه 20 دقیقه قبلش راه بیفتیم میتونیم 5 دقیقه قبلش راه بیفتیم، به موقع هم برسیم. فهمیدین چی شد یا دوباره توضیح بدم؟ آها، گفتم فضا. حتما فیلم اینترستلار رو خیلیاتون دیدین. همین اتساع زمان نزدیکی‌های یه گرانش خیلی قوی مثل یه سیاه‌چاله یا یه ستاره فوق‌العاده بزرگ هم اتفاق میفته که حتما در موردش توی ویدیوهای دیگه صحبت می‌کنیم. یه اتفاقی هم در مورد فضا میفته، یعنی در مورد مکان، همین مکانی که توش هستیم. وقتی ما با سرعت زیاد حرکت کنیم دچار انقباض فضا میشه. یعنی مکان هم برای ما کوچیک میشه، یعنی یک فاصله مثلا 200-300 کیلومتری اگه ما بتونیم با یه سرعت سرسام‌آور نزدیک به سرعت نور حرکت کنیم برای ما 2-3 کیلومتر میشه. چی دارم میگم؟ بله، رمزگشایی از همون شبیه سازی که توش داریم زندگی میکنیم قدم به قدم میریم جلو تا کلشو بفهمیم چیه. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایکو بزنید، خوشتون نیومد این دیسلایکو نزنین، کامنت بذارین بگین بهم چجوری توضیح بدم بهتره، انرژیش کمه، زیاده، بی‌مزه‌ام، مسخره بازی زیاد در میارم. هر چیزی که فکر میکنید حتما توی کامنت برام بنویسید چون خیلی به دردم میخوره. لطفاً بنویسید.